سلام فرخنده. سلام آرزو. خوبی؟ سلام بخیر. مرسا. حاصل کن تیارا بداره؟ آرزم دوری چه باید کار خوبش میری حسن خودی نمیشمی. خب. تا الان نمیجا بیایی باش بازی چه؟ آیا جونو. بلیچی خوام ببینی خیلی؟ مامانه خبرت تیارا؟ بلیچی خوام باش بدر. خبرت تیارا. خب. بزار کنم نفر. آرزو که بانه خواستن برای دوش چیزی رو بلا هستن باور بیچی کسی طرف توی زرا در صندوق نداشتم بیام تو و دیده چه رفت یک لیبای زر شده از او بری سال یه پتوی و یه دشه چیز زرا داشت او بی پنچه بی منمی پیش تو بخوره صبح زیر رام و در دیرمش الان همین جای آز شاید پشت خونه بوی یا زار خانم اون رو دیدی؟ زرا دیدیمش پیش تو باسم باشم چلام نبو بیرون حرف نزیرم باش چند رو بخیستیم باید و در جیو کن زبا چه مو بیستم باز میکنم آرزوی چند روز خدای بینیش اصلا رضا نه کاری کنه نه اساس خرابچی آره هیچ یخنی آره سیمون آره میدونم. دما بخون رفتم به دکونه مهندس رضا ای دونه او بکن بیام راست کنم سیمر ساعت حداقل آرزو کنم مجبورم برم جای سر کارش بکرم خرجی کنه ندارم یعنی بتونم خرابچی بچی تایک ما آرزو خیلی ترسم از دوباره برم سر میدونم اصلا نمیتونی چه جایی هم بری سر کار. آرزو ارزم زنده نبیره خیلی بهتر بی الان شاید از او کامران همسر جای سر کار دوباره برگردم تا رضا زران آورده من این تو و مسئله بازی چیده نسی خاطر میسن نماز کرد آرزو اصلا زیاد نیست داختان یه قبه بیشتر نیستی خیلی لباس کسیف داشتم بری اصلا اونم باید خالی کنسی ما عجب 20 لیتری داری تا ماشونه همسایه او رو اوک نمیشه بیاریم بشور. آرزو با همی کاره کنم چون اصلا او داختان هی نیستی الان خبره بیاریم یا؟ آرزو ما ایران ولی تیتری همی جا پیش رضا نه واسه با چه هم میریم رضا کنیم. آرزو رضا همی جا نی فهمیدیمش؟ رضا انا پشت خونه بگه خب یعنی ممکنه دوباره از من بخوام برن سیاه دوباره بای زرا مسئله بزرگی چی یا بیارش داخل حیات چی بخاطر همین گفتن یعنی تمیز آبوس نه نمیخوام باش قرار اصلا نیرمتش فرخنده با خطیار باشه آرزو میرن سیاه ولی با تون بیام با هم بری که بچت برام باشه آرزو فرخنده فکر کنم زرا خانم اینجا نیست.
آسونه هم وقت کن دست ماشین رو خیلی زادی یخ ماشین رو زایی ها ها آرزو ماشین بزن و آنه خدا برم Oh, nanny's. نه میرسن That was the چمچمش. آرزو نه اونه را نمیسخم همه زا او چمه خالی خالی هم نه می داخلشون اصلا خالی خالی هیچ طبعا خونه او همسایه اون بری از خاطر همیشه از اونگی آرونه ترسان به حیات کار کنم آره با شد راست بچه داری سلام سلام. نگاه می عده تاقبه خواستم داری ببینم ها هست. انت راست کنه. همی حیات تایزیریم یا خدا لباس چسی داشتم ده اونگی بشونشم اونه تاوی همسایه رفت داشت که شو اونه داشتیم مسخوام او نیست او سه روز اصلا شیر نمود. اشیا سرش کنه اشیا. ببرن داخل بش. دست در نکنه باد برن آرزو تو چه ده دوش ویدیو تا قد چردی رفتی ما رفتانه مهندس امین یعنی باش حرف بزنم چی بیا با رضا حرف بزنه رضا نقانه کنه چه زراحی پری بشیده بچی اما آرزو هرچی در زیرانش که در آواز نچه فکر کنم اصلا هیچ طورو ندی که میخواستی در آواز بچه آرزو ما احساس کنم شاید مهندس امین بتره رضا نقانه کنه چه زراحی پری بشیده بچی حالا هم مهندس نمیم نه آرزو اصلا ایره ندی شاید رفته بوی داخل شهر یه چند روزی اصلا نیستش داشت بیرون تا یه شکل میچید برم در حیات ببن در حیات ببن فرخانه بذار بعدم میارم من تا اینه برم آسپادش و جردم بذار
بذار از خودم میبرمشم. Açela Mersal. Arzucum zaten ki besliyor, kaşangisi. Mersal. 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 میگه زهرا خانو نیدون فرخوندن. نه آرزو نمیبینی. نمیدونم کجا رفتن از اون. جونم. چی ماما؟
هم برنج بشینم بگه خب یا بخیر حقی ماما تا دوار راست کنم بخیر خب یا بخیر امی بخیری Mesa! بیا تا این کنی مرسا برنجی خیلی حالا هم برنجی فرخنده رضا خودش لباس خودش ششت آرد خوش لباسش ششت یا زهرا ششت شو نه آرد بعد از او اوچرت و زهرا چون سطلتم و چلش نوزیده زور انی کنه بیا لباس رضا نبشه الان کجا رفته خیلی نمیبینم رضا رضا آرد رضا تا الان همیجا الان معلوم نیست اصلا رفته نه نکنم اما تمیز همیجا بشه تونه همیجا نمیشم و من پیشتر نمیدونم منم آرزو بده قبل از ایشه تو بیایی همیجا
فرخنده دیگه هوا گرم شوید نه؟ آه خیلی بهتره. اندازش نیستی. یه نصفه ایران فرخنده.
فرخنده رضا سکون تا چه دست سمی نیاردو دست به زنده من نیاردو خستم که برسا داده مصادره تا حیات بزنم سید چه در راحت بود فرخنده بدام کمکت کنم فرخنده بیتا کمکت کنم بیتا راحت کمکت کن دیگه اصامون خود مکو اذیت و مکو دست بردارده از زنده خسته تو بود نیاز ندارم بخواه انجام شده آرزو تو با این صحبت کن آرزو تو زنده منو بیچاره کردی تو زنده منو بدبخت کردی الان هم باید برن کار کنم بتونم قسط ماشین رو پرداخت رضا ابو مو باید اصلا صحبت نگارم باید صحبت نکن باید سنو عشقم فرخنده بیاید سنو رضا بخواه انجام شده برو بابا فرخنده بیاید سنو تا رضا کار تو کنم. هونه نراست کردی بعدش یه منت مینی الاخر نراست از اون منت بینی زرا هی بیا بگی رضا راستش چه دست من منی فرخنده تو داری منتینی تو داری اصامون خوردی که تو داری کم حلی کنی دیگه غذا درست نکنی بخوام چای درست نکنی لباسات من نشوری فرخنده تو داری زنده من ساکنی رضا سکن انا او بچه اولو میه واسلا تا کمکت کنم میه حاکمش میبید برو بابا بلش کن رضا آخه نیخوایی خیلی زود کار کنی رضا گفتن نیازی نیست چی بهم کمک کنی آرزو دوش هرچه زرا ما بیوره چنی چه یه 10 دزیز پرگون ندش پرگونه پر کنم بیاین راست کنم اسی خواست بهم کمک کنی تا زرای نه خیلی چنی نیکنی زرا چرا سیای و خایمالی مدن بخاطر تی زرا وکالت کنی نه مد زرا فرخنده هیچی میخوام باید چه خبری چه خبره سلام زمان نگفتم شکایتی تا نکنم این خانه رو من دایگاه شکایت آرزو خانه فرخنده خانه مگه چی؟ بخاطر چه شکایت فرخنده آرزو نکنی اومگا تو بدون قضیه ندونی اصلا تو چی کار داری میتونی تو قضیه ندونی من زرا درستی گی با تو بوش با خواهشی کنم از دل مکو با تو تون رفتی یا پاسیگا برداشتی آوردی بازار من اینو گفتم همون ویدیوش آرزو نافتم تا این زن انو من زید بگی حق دارم دوست دارم بیام رسیده تجاردم اصلا من میاسی من بس چی کار کنم رای بجای دارست رای من الان آقای پاسیگا لحظه دوش کن رضا این موضوع اصلا به هیچ ربطی مگه من بهت ربطی نداره پاسیگا دادگاه چشایی رو مگه من ربطی نداره من ربطی نداره باید سرات بیازی آقای پاسیگا این هونه به نام منه من دوش این بچن خونی رو ها دوش این بچن خونی رو را بیشتر کار اومه میرو تا یه بیو بدون هیچ اصلا به من بگم وقت بیبارد این خونه رو بیرنی خواهی یا نباله یه باله چه رفتم توی زرا زنا الان زاخت ما صاحب این خونه گوش کن یا خانه ممه ما زن شوهری من با اجازه ای خانم آرزو الکی بلندی بود هر روز یا فیلم از یجره از زندگی یه داره فیلم میجره ما هر چیکار با میخواد فیلم و ما بجره دوباره از این وقت دیروز این خانم اومدی پیش ما
پیش فرخنده نخواست. فرخنده وقتی نبی اومد بود داخل. حالا به خاطر که اومد بود داخل از ما داشت سوالی پرسید که فرخنده کجاست، ما همسایه ما با رفت اومد داشته بود، ما بزرگ شما چیزی نداریم، یه با ما دعوا کرده. اگه یه چرا اومد داخل خانه ما؟ اگه با ما بیادین تو. الان فرخنده این حرفا همش این دستو دار که دتا تا برها آرزو هم فرخنده آقا برای یه دایگاه لحظه صبر کن. آقای پاسگاه یه لحظه گوش کن. درسته یه شعار حسه ولی ما تصمیم گرفتم که به این طلاق و بسونه یه خیانت میشه. من هم باید زندگی کنم به خاطر همین تو نظر من نام خون تو هیچ حق نداری تو میبارد خونه میبار بیدی اونم باید زرا رضا وقتی که خونه و نام کبی چرا فرخنده داخل زندگی چرا ربطی داره شان زن شوهری چرت اون واقعا خیانت در کار نبید که من الان باید همین که زندگی بعد کنم. گفتم شد تا چه ببره جناب سکن ما داخل این خونه دست نده. بیا بریم آنجا جلوی خونه مردم. ولی شو اصلا نیخوا کن. برای کار بکنی تو نه کار بکن. جناب گوش کن ما تو این منطقه خیلی داریم خیلی انسان هستیم که خونه شون نه میرن قاضی نشونیدم ویدیوتون دارم زنده کنید دارم سازم باش یا الان بیا با این یو که هر روز یا مزاحم مای بود بدون اجازه رفتن خونه یو همه چیش رو نایک همه چیش نابود شده. الان باید تا برن دایگاه الان با آل خانم باید برن دایگاه سرباز این خانم همش دروغ میگه. این کارا همه کارا خوشی کنه. ویدیو نبیام سیدان چی فیلم نه کلان جاشتن مداشن ما جاشتن حتی ذات نامه درود اینو سله مو با تو برسه مدت های عمل زیره خب ویدیو داری بیاش ویدیو ترانشون برو چی رم توشون یا خنده الان نام اساس تو دوش الان ما نریم به خنده سه اصلا موضوع این زرا سرگینه چه زرا از موقع که وارد زنده ما بیره هر زان فریب دیگه شوهر من با مثلا من بفرش یه آدم من فریب دی چه تو برای تا ببره خونه شو فیلم بجری به خاطر همین آقای پاسگاه روز ما باید حرف دارم آقای پاسگاه به خاطر همین ما بیو الان موضوع توی نیست جناب سروان ما آوردم چی تا بچی تا با اصلا ما موضوع با برای دادگاه فردا برای دادگاه دایگاه ببرن رضا بس ویدیو قطع کن ویدیو قطع کن شام های آقا میخوام فردا خمو یه ما دارگاه باز همین الان ببرن چش قطع چه با الان برن نه قطع کن باز لحظه صبر کنیم ما چند تا ویدیو داریم که علی زرای خب برم شکایت کنم آقا علی دادگاه منمونه مردونه چی سلام خود جواب شد آقای پاسگاه بگه خفه خون بجره تا ایسی مگه ساعت بیاوازی یه قصه عزت جناب با زرا الان آقا یه رفته شکایت شده از دستی میگه می ویدیو قبلی داشتم بفرستم اصلا من نمیخوام آرزو ویدیو بجرسیم اشا بسی به اشکا بچینی آقا قاضی اصلا ولی بگه این صدا بیا پایین یه سیلی بزنش از ساعت بیاوازی آقای قاضی تو ایتا یک کاری انجام برسیم با ما اصلا نمیخوام به زندگی نرم که برم با تو خانه میمونی تو خانه میمونی یا مزنی یه نوبله یه بعید دفاع کنه به خاطر میگه خدا ما از این دفاع نیکنم میگم ای خانم ای فرخنده ای نخواب بدون اجازه من رو داخل خونه مردم به دست هیچ نکنه فهمید یعنی تو آشغالی فهمید اصلا این موضوع رو مو وقت نه باید تو هم برن دایگاه الان جناب فرخنده الکی ایتونه مکتوب برای دادگاه آقا قاضی میخوام فردا صبح بیان دادگاه همین الان ببرن تا برم آقای پاسگاه یا ما به کاری که کردم پشیمون نیستم اولا دم من الان یه بچه کشکروی دارم میخوام فردا با آرزو خانم نیم دارم همین الان ببرن همین الان اصلا فردا نمیاد زرا تو با چی آشخال من بسی که با آی همین کاری که تو معمول آوردی رو من هم یارم آشخال آمده خود که بچه پوست هم از ناس آدیری چی تو بی اجازه با باید برن الان دیگه شوهر تمورو آشخال شوهر تمیری سلامت کسی بابر داخل زندان تا روزات مه نبود تمیری آی باز الان تو ایره قاضی ایگو چینی فردا حتما میام نه همین الان برن چیه و همه بخوام باید تو بیایی یا بچه کشکری دارم ممکنه اید تا آشخال بلای واسه بچه میگیاره این چند ساعت چه روزان سیت خوبی چی هیچی الان بخوام الان بلا واسه بسکیام نه رضا آشخال رو بیره وقتی بحث با تو الان چه برام سردور این الان از قاطع ویدیو قطع برن قطعش که ویدیو نه آقا قاضی میخوام فردا بیان دادگاه اصلا رای ما الان چه با اینا برن اینا قطع برن چه با هم توی چی ویدیو قطع کن نه نمیشه ولی بذار تا از اون بعدا خودم میام من نمیمام همین الان ببرن همین الان ببرن دایگاه
بیا بریم خانم سرباز زن رضا سید متاسفم چنان فری بدار ما با نامحرم نمیایم زن خانم ما فردا خانم دتا ما خمو فردا یه دادگاه ایگان نبو فردا ملان شکات چه ما تام رضا نه اینو ترا باید خانم رضایت تو بیاد تا ما تو چه به هر چه حقی رفتی خونه مردم ما وارد باید خانم تو سیسه اصلا بریور الان فیل داشتی چه الان از زراب را شکایت کنی دست از زندگی وردا دست از بدبختی وردا همسایه آزاری مکنی با او سسمو من ایرا شروع کردم و خانه و سرویس بهداشتی درست کردن همش یا دادگاه یا پاسگاه یا کلانتری با برمو کنید یا با بدیم ما زندگی مونه کنیم بستونه ده آرزو دست وردا یواش سرات بیا پایین تو رضایت بیاد رضا ایتان نه آقای پاسگاه درستی گفت از موقع چون ما بایم ازدواج چه درد سرد تا حالا چه حالای برش نکنه رضا به من زرا و بو گم بوم زنده متاده درد سر میاسی گم بوم زنده میخوام ترسن اوسی که داخل چادر زندگی کردی زیر بارون برف تو زمستون ما گم نابیرم الان که خونه داشتم یه لحظه تو صحبت میکنم اصلا رابطه یا فتی و رام رابطه نه نه جام که این رضا خانوش کاتو چه باشه برای دادگاه این ویدیو را قد کاش خاطر برای ما تا الان تری گوشی دوری زنده و دادگاه بگینی فردا حتما خشویان نه ایگان نه با اگه با تو خطا خوب بار خانم رضایت برید با یه وضاحت تو بیاد تمام همیو تکی زواب شه برخط تمام برا با خانم رضایت به تمام آقای پاسگاه ما به خاطر یکم فردایان چون این وقت مو و زرا ویدیو دونی فردایان دادگاه هم ویدیو زرا نشونیدی اصلا همین الان بیا بریم فیت نشون ویدیو داد زرات روی همون داخل ویدیو چی اومده چه میاد کم متاسف هستی تو رایدی تای بیاری آشتاسا درسته بود متاسفم سید وای کارا خودی کنه چی جوری میتونی فرخونده مصدف گفتم فرخونده بلی یه زنده راحتی داشته بود یه زنده آرامشی داشته بود اگر ما بخوام با تاکسی یه نبوران شهر فرخونده یاد دخالت اگر این زهرا همسایمونه یا بلوچ خالی کنه که مکمون یا ورشه و میزنه یه خسته بلون زنده آیا باید از سر کن حالا آقای پاسگاه من لباس شوهر من نیشورم یه نامعلم زرا و حساب زرا سیتیا دست لباس شوهر مینه چه بخواب شورش آقا سیگل ایده تا باید رابطه داره باید تا باید رابطه خفه هم درد بفرمه شاک ده بابا باید کلام رو تو چه بفهمی رابطه یعنی حالا معلومی بود زن انا با مدنی خواهی بیا بس بریم. نمیدونم که بود باشه با ویدیو قد کن ویدیو قد کن فردا حتما نیه ویدیو قد کن ای ما فردا میایم خودمون میایم دادگاه نمیشیم با بریم ویدیو الان من نمیتونم بیام این خانه باید بشیده تو بترم چی کثافت ویدیو قد کن آقای پاسگاه ما قانون نمیزنی پا ما حتما فردا یه مطمئن بود ایگان الان بریم باید این خانم رضایت تو الان برید تا ما بریم یا با دست از رزیدون یا با این خانم روزگار رضایت تو همیشه دستگیری بی و بی و بی همیشه دعواش میشدی همیشه بدبختی درست شدی همیشه بیچاره‌ای درست رضایت شدی بیاد رضا این بشیدم. بدبختر بشیدم. این بدبختر یه اوستر لیتر تا وردی سریو بس ده های بیا اصلا بتنسي بتنسي انت تعشق فرخونده بشیدم بشیدم بشین بشین یا من دادگاه شفا اینه با من دادگاه ویدیو قد کن من دادگاه آی قاضی میگم خب آقا فردا قاضی چه؟ آقا قاضی شهری الان ما و آرزو بایتیه ما آرمی نیستم که به پای زرا بیفتم بگم من رضاتم بره نه ما باید ایام درسته که بچه کشکی دارم ولی ایام چه ثابت کنم من هیچ کاری نکرده الان آرزو به تا را بیفتیم باش بره آقا پاسگاه رضا در راحتی من سجل یک آن خانه اینجا قد کن بیو حالا حالا ویدیو رو مامور دولت فرخونده همین تو یه چیز خل نکن بیا کلت باید درت باید ای سراغ رضا ما ببین گوش بجه رضا تی چند وقت الان مجبور به مرسان مراقبت کنی تا من برگردم اما تا بلای بسیش را آقای پاسگاه بعدش می بهش کار دارم من نشا بریم فعلا بیایم بریم آرزو ما میترسیم زرن ما به پاسگاه میترسیم فرخونده فعلا چاکی تا بریم فعلا چاکی تا بریم بیو تا ویدیو رو دکتر زنا یه لحظه صبر که فعلا خواهشی که باید بریم با ما زدیم با الان بچه داره زندگی داره تو باید برو داخل داستان پاسیا زهرا خواهشی کنم رضا تی التماس زرن ما کسی ما میخوام التماس کنی به خاطر ما میخوام با مسیخ تو که نره داخل زدون التماس زرن کنی زهرا خواهشی کنم التماس بیا بریم بیا چیز دارم التماسی کنم خواه
رضا خزانندی چشه رضا خزانندی چشه التماس چی کنی؟ فرخنده بابر داستان زندون درد سری بته هیچ و بلا درد سری بته هیچ میخوام فرخنده داخل زندون بیان درد سر ایجادی بسی ببره باشه الان چطوری از بس مرساد بدون مادر نیتره من نیترم از مرساد مراقبت کنم تو با کنار پدره پسر زارا خواهش ببره خانه بس آن شکل بذار زن هست در هم با هم طبعا خواهد چی بگه نه این کاری که فعلا گذشت کن بذار بیا فعلا فرخنده بیا سر زندگیش این گناه داره الان یه بچه داخل خونه داره بیا بریم آرزو سکن رضا به خاطر یو که میتر مرساد بزرگ کنه میخوام براش نسیمنه دونو میدونم تو دیگه حق نداری وارد خونه زهرا بود الان با التماس کنان که زهرا گذشت کنی نرین داخل زندون نرین ایجاده بوده رضا یه شرط داره اگر یه دفعه اومم تو زران چه مو زهرا داری هی شهر داره هی شهر داره تو تا بیازی زهرا گوش بچه زهرا ما فقط ببین کار خفه خوب بشه بشینی فرخنده بازی خان روزاتش بسونه فرخ آروم بود های چاکی تبره های چاکی نگاهی نفوینی وای پاسگاه این خانه رضایت نیست ببرن ببین رضا الان به مراد سکان یه نقشه داشت خواست منه بوم زندون نه هم بجرسی زهرا با شوهر خواهشی کنم با خواهشت کنم با یه گناه داری نون زندون الان دوباره بری کنی یه مغزش خرابه تو گذشت کن یه الان پسش داخل زندون اذیتی بوده فکری کنه فرخنده همه چی برای دنبال باید حداقل ما برای دنبال فیش کوکی از اون بریم جلو تو نبیاری به در فرخنده دست فردا فرخنده بگی از زهرا معذرت خواهی کن تو خبخلات چه من برنده راحتی برای باید زهرا حق غلطی کنی بکن بسی بچه‌تون بیا آرز خانه ببرید بیا آرزو بتابره من وای بیا اینا فوری ندارم بیا بریم ثابت کنم ما ویدیو داره ثابت کنم یرگردم دو تا آشقال بیا بریم فیتو نشون بدیم آرزو رفتیم به دارگاهشون ریخشون در جای آزاد با ما یه ساعت دیگه میگن مطمئن بود جناب خواهشی کنم استماسی کنم فعلا صبر کن فعلا با لازم سایگام. نی گوش کن فعلا لازم نی اینو بریم الان یه کاری کنم که زهرا رضایت بده بشه درسته داریم با برنزید ارزات دیگه تا بدنی اما با برن اصلا فرخنده خودش خبره برمیزن یعنی تو الان اصف قاضی اومدی ها زهرا خواهشی کنم اصلا خواهد میزید الان این فرخنده فرخنده ما باشد بس شیرینه مرساد الان که فرخنده کورنه من نیتونم کنار مرساد واسم من نیتونم از مرساد مراقبت کنم حالا خواهشتی کنم ما ده قول ایدام که نه فرخنده نه آرزو اصلا مزام خونت نه بود حالا که اومد داخل خونه تو اساست نرت نه از زنده خصوصیت اومد رت نه من شرمنده ام نه رضا طوری نیست فقط به خاطر تو ایبان گذشتی کنم هم فرخنده هم آرزو گذشتی کنم اما بار دیگه تجاره بود در رضا رم میکنم آرزو خواهشی کنم دیگه خط فرخنده بلند نه برای خونه زهرا دم بلند نه برای خونه زهرا دم زامش نه بود زرا سر این بگه مزام ما نبود و یا بگه مزام ما بوده هم مزام سی مثلا دارم مزام تو بیرون رضا فقط زوزی چیانته تو یه سری سیکریم کو آقای مزام پاسگاه من یه خواهش دوته دارم وید تا بگو الان هونه و نام من نه و نام رضای ده حق نه آر ایزینه نواردار بیام هونه مثلا خشن حق نه آر ایرو واسه خود چی خیلی الان فرخنده تو زیره منی دارم التماس از زهرا اینا که تنه نبره زندون دوباره یه ایتنگو من دارم التماس اینا که بیاد کنار پسر زنده کنی دوباره و من داری وریگو الان خانه در رضایت شاد دارم نظامش انده نباز الان آرزو گوش باش بگو با این صحبت کن خواهش کنم با این که صحبت میکره به مرسان مواظبت کنی به اعتباس از که نه به خاطر فعلا صبر کن تا با این صحبت کنیم جناب خواهش کنم با این صحبت کن این خانه الان رضایت شاد داره بگه خب دیگه مزامش نبود به خاطر بچه‌ش فقط ما خب من فردا میام پیش قاضی خب تو فردا بیا ولی دیگه الان رضایت به تو داد نه من فردا حتما میام اونجا همین صدا تو گفتم رضا ده الان میگم از سلامت تری بره الان ما دیگه با جناب فردا خون قولتی دام میخواد بوری شده تمام بیا قول بتیدم با زهرا این با قاضی صحبت کنیم رضایتش پسی سونه گوش کن که دیگه نامتی نیاسیشون ولی فرخنده التماست کنم جناب سلامت دم زامش نبود دم زامش الان رضایت تو داد دم زامش نبود آز خانم الان دیگه زخان رضایت داد نتم زام شبود نه ایدم زام کی بوده اوه هشتاد من الان مامور به همین هم بگو به همین هم بگو من ماموریت الان با برنده دت نمزامی بود نت مزام شو بود اوه هشتاد تو دام ده ای در دست چیلی ده با بین دام
و تو گفته من ماموریت دارم با برا اما من خودم فردا میام. خب فردا هم بیان که باش. داشته قاضی نه تو گفت این از خط به دروغی روزی بعد گفتم زهرا صبر کن از هیچ درسته اینو بدون اجازه و من وارد خونه تو حتی حریم خصوصی تنرت ننایک حتی من بدون اجازه شما که داخل خونه نبینیم سو استفاده کرده حالا چند رضایت ده ما واقعا تشکر گیرم دست در نکنی چه رضایت ده حالا رضا الان یه خواسته بده دا این موضوع ده تموم آبی نه و آرزو وارد خونه ای بود نه یه وارد یه خونه فرخنده اگر زهرا هم اومد ایرو یه روز اومد بلوچ خالی که گوش کن یه روز اومد بلوچ خالی که یه روزم لباست منشوست خودت چی؟ مثلا وقتی واقعا ارزش ندارین همین خفه شو تو برو. همون الان مجرم بیا عند دوات با برا دیگه. خودت چی شده؟ فردا بشیدم برا غذات درست کن رضا گوش بوده انی خیده پلیس هیچی وارد ایرو با بود و یه بگه نی خان بیا ایرو برو مونش محنی نمونش باش بگو رضا فرخنده شما باش بگو نگاه تو آرزو بدون اجازه این داخل یه فیلم بگیری فشار تا بدون اجازه این داخل یه فیلم همه زنده خصوصیش دخالتی کنی یواش سرا کن رضا. همه تقصیر تنه دست داره بذار برفتی زندو بهتره تا تیتر استرای بیاره بالا. خدا مردیم ده و داغی شو ببین که دم میخوام برم خب اما این برون که اینو اصلا ارزش نداره چه رضا دام ببینش چه بردش سه التماس میکنه ادام بس در درم زهرا قلبتی نون شده فنه فرخنده مزام تو هیچ که هم زام نو از هیچ رای پیش قاضی شکایت شدی که اینو بدون اجازه هم وارد زنده تو بینن ما واقعا شرموندیم روزا سیکم میت سخت شکایت نشدم ها خواستم بفهمه واقعا ایتما شکایت میکنم به خاطر رضا ایتما چه بیانه در ما نه با این کارو بچدیم تا چی بوده وارد خونه زنده ایمون بود فقط به خاطر چه باید رم شرعیام اشه ما کار زنده شما نراوده و خونده نه اینکه چه تومن نزن زشته آرزو این فرخنده خیلی داره سو استفاده کنی فرخنده داره و زهرا اگه تو دوری خیانتی کنی تو دوری با رضا خیانتی کنی خب آرزو زهرا فقط یه بارم بروکل خالی چی که ما یه بارم لباسل مشوشت یه بارم وقتی داخل خانه بودیم اومده بود با فرخنده صحبت کنی فرخنده نبود آقا این سو استفاده که میکردم چه بی چه خط فرخنده بی صلاح علیکی بریسیم و سر خطور خونه ای خانم ها چه بود زنده داره آقا همین الان چی تره بجز این وارد خانه کسی بود چی تره وارد حریم خصوصی کسی بود خب راست میگی زهرا خانم من زیاد یاد اذیت کن زهرا با چه حقی یارو اصلا ما دوست نداریم زهرا بیا بلوچ خالی کنی او کار کنی این کار کنی برای ما دلمون نمیخواد رضا آرزو وقتی که زهرا میرو من همیره بیرم ما که صاحب خانه هم همیره بیرم تو دیگه صاحب خونه نیستی عزیزم آرزو دست بردار از بدبختاتو گرفتارتو که هر روز دادگاه پاسگاه به همین زندگی ناخوشی داشت و میره دستیشا سه دفعه با نخواستم ویدیو بگیر سیما هم دست بردار نیست رضا تو برای کار تنظام من اقام برای ولی نبرم به خاطر خود رضا آدم اچه اینو برا آشقا تشکر یعنی که مثلا کو بادامو حرف برا من فردا خو میرم پیش دست داده بس ده بشیده خفه شو زهرا دست ده همه چی با ریمونه گرفتین سعی کردی چه فرخنده اینو آردو نرن داخل زندون یا با قاضی صحبت کنه یا فیلم نشون یا یه فیلم بشون یا یه دردسر دوباره ایجاد بوه آرزو خود فرخنده و من رفتی ساختمون زین نام خودتو سو استفاده کردی با زنده ما زنده ما رو نابود کردی نیشا خفه شو رضا احمقا آره خودم من فردا برم پیش قاضی همه جریان به قاضی هم بگم با آقای قاضی زهرا خانم زیاد یا ای رو مزام موی بو اینطوری بهش بگم ببینم چی میشه تو الان ایرو فقط مقصر رضایه مقصر زهرا نیستی الان من انتظار دارم رضا و زهرا تو زهرا فرخنده نیامونه تو تهندمه یا ایرو ولی رضا باش نیگو به خاطر همین به رضا ناراحتم
بی شعور بی تربیت. حالا نامرانه بو فرخونده تا ببینیم چه کاری کنیم هم. مرساد الان اومده؟ نه آب فکر کنم رفت دومه تمیری هستم. دومه؟ با همو دو اشکاف تیارایی که اندازه کشه با همه فکر کنم رفت.